با سلام خدمت شما دوستان عزیز. بنده مهدی صدیقی نسب توی این آموزش میخوام بهت بگم که چطوری از این ابزاری که درست کردیم کانفیگ وایرگارد بگیریم و داخل برنامه‌های مختلف هم اندروید هم ویندوز وارد بکنیم و استفاده خودمون رو ببریم. حتما لایک، کامنت، ساب فراموش نشه. دکمه زنگوله رو بزنید تا از جدیدترین آموزش های ما با خبر بشید. خب این دکمه صورتی رو میزنیم تا برامون کانفیگ ساخته بشه. منتظر میمونیم. بله، میایم اینجا دکمه دانلود رو میزنیم کانفیگ برامون دانلود بشه و داخل برنامه که نیاز داریم اینجا اضافهش چطوری با انجام بدیم. این به اضافه رو میزنیم اینجا میادش و فایل رو براش فراخوانی میکنیم. خب الان اینجا اضاف شد و الان این میشه. میزنیم روشنش میکنیم. همونجور که میبینید روشن شد و برای ما داره کار میکنه. و حالا برای اندروید هم همین جوره برنامه‌های مختلفی هست که بتونید کار کنید باهاش. برای برنامه امتیازیان هم میتونید دانلود کنید و داخل این برنامه هم میتونید اضافه کنید کانفیگ های وایرگارد و لینوکس و ویندوز و مک آی او اس اندروید داره. میتونید دانلود کنید هم داخل سیستم هم داخل گوشی استفاده خودتون رو ببرید. حالا من این دانلود و نصب میکنم و ادامه آموزش. وقتی نصب کنید اینجوری برای شما و میایین پایین اینجا نوشته فایل شامل تنظیمات اتصال میزنید. کانفیگی که از اینجا دانلود کردیم اینو زدیم دانلود شد. اینجا براش فراخوانی میکنیم. این تیکم میزنیم که اتصال بشه. میزنیم تا بس بشه برام. منتظر میمونیم. اتصال شد و الان به همین سرور کانفیگ بس شد برامون. به همین راحتی ما وایرگارد رو داخل دو تا نرم افزار داخل ویندوز متصل کردیم و حالا بریم سراغ برنامه‌های اندروید بهتون بگم چطوری. همونجور مثل گوشی اندروید میایم داخل این صفحه وایرگارد خودمون و کانفیگ رو درست میکنیم. کانفیگ رو دانلود میکنیم. داخل برنامه مهسا انجین وارد میکنیم. وقتی منو رو زدی این گزینه سومی انتخاب میکنیم کانفیگ سفارشی با یا فایل رو وارد کنید. این گزینه رو بزنید تا فایلی که دانلود کردی بتونیم واردش بکنیم. و فایل وارد شد. میتونیم اتصال بزنیم و چک بکنیم. این آموزش هم برای اندروید، هم برای اندروید گفتم هم برای ویندوز و برنامه دیگه که همه برنامه ها رو داخل کانال براتون میذارم که به راحتی دسترسی داشته باشید بهش. اگر مثل الان توی ارور بهتون داد به خاطر اینه که انا بهتون نشون بدم. حتما باید فایل که دانلود میکنید این شکلی باشه، جلوش دات تکست نباشه و اگر بود داخل گوشی اون جلو رو پاک کنید و همینجوری بذارید باشه بمونه و اگر تکست جلوش بود پاکش کنید خودتون داخل گوشی، چون بعضی اوقات اینطوری پیش میاد و ممکنه
برنامه فراخوانیش نکنه بگه به مشکل برخورده. الان من اینجا عوض کردم اسمشو، همون دات تکست رو عوض کردم و به درستی داره کار میکنه. یه تنظیماتی هم نیاز داره که انجام بدید که بهتون میگم که چیکار بکنید. 3 نقطه بالا رو میزنید و این قسمت براتون میاد. بذار کامل بهتون نشون بدم. اولی 1، دومی 1، سومی 2. این دوتا رو کار نداشته باش. اینم 1، اینم هیچ. پاکش کن، پاک کن، اینم پاک کن و همینجور نگاه کنید. الان بهتون میگم چه چیزایی باید وارد بکنید. تنظیمات رو وارد کردیم و روشنش کنیم. همونجور میبینید به راحتی برنامه روشن شد و برای ما داره کار میکنه. الان برنامه امتزاجی که داخل ویندوز بهتون گفتم رو داخل گوشی اندروید هم انجام بدیم. تیکم میزنیم که وارد بشه و روشنش کنیم. همونجور میبینیم به راحتی برای ما روشن شد. داخل برنامه ویتورایی هم میزنیم و داخل اینجا هم وارد شد. میتونید داخل برنامه ویتورایی استفاده کنید، هیچ فرقی نمیکنه. همه رو گفتم که بدونید داخل همه برنامه ها امکان پذیر هستش. با هر کدام که راحت تری میتونید انجام بدید. ممنونم تا اینجای آموزش با من همراه بودی و لایک، کامنت، ساب فراموش نشه. کمکی میشه به ویدیو که بقیه عزیزانم بتونن تماشا بکنند و از اینترنت خیلی خوبی که الان داریم بهترش بکنیم. حداقل ما خدمات داریم رایگان ارائه میدیم. کمترین کاریه که میتونید در حق ما انجام بدید. ممنونم تا اینجای آموزش با ما همراه بودید.